غذا داد بوی پلو عاشقشم این نون دیگه بشه می‌خوره اما نظر من خیلی دوست دارم الان اینا خوبن باید غذای خوشمزه آوردن خوب هستن بسید اون نخونه توشون هستی نه خانواده هست بله دیگه به تحلیل یاد خبر داری؟ روی من؟ نه چرا؟ حالی نه چایی بخور توفیق کن نه من برو گوشنه باشه دیگه گوشنه باشه دیگه چایی چی؟ ها گوشنته؟ این دیشب چی خوردم؟ یه لیست داره آیزنم غذایی که من میخورم سیرگلیه اضافه شد بهش میدونم یه تو اینا همه خوابیدن سریع برو اونو خط بزن یه سی دیرش کباب کوبید نه بابا میده اون من خدا من خواهم خیلی کنم شاید که تعطیل همه جا نه عملی تعطیل کنم چی تعطیلی؟ سال اولی که داد 2 سال هنوز اون دارم 500 کیلو برید و جوشان بود دم دخترها نه در دخترم نیست من دیگه نمیخورم من هر سال اونا خود خراب ها آره در میره آره همینجوری فقط گذاشتم که نه تنها خودم تنها مشتری که کارشون نخواه انجام بدن یا پسر اسمیم آدم بدیه کلا من با حساس نیستم کلا ولی مثلا میگم میاد آخه خیلی وقت میذاری سرش بابا بعدا دوباره میاد گیر آره خودش هم گیر داری اول به ما گیر داری داشتور نزدم نه نزدم داشتور تو نزد در رو زنم با همه طرفدار این اینجا همه طرفدار این باشه نه خود ما که باید من شما میخوایی یه چیزی باید کنم داشتور تو چیزی کاره خب دیگه قرارافی نشد
دستمال تا بقیه یادم بیاره یادم نده آسیمان یه بیاد کم بود نه؟ دیروز اومده بود